چی مثلا آقا کانازه فکر مال چشی رو نه یعنی آقا به خود هیچ قانون هم به خود نیست آقا به خود شخصیه به خود را فیلم میگیره حالا یا خوشی جلو یا ایدش به طرف جلو ما بالاخره زیاد اینش نیست رو حالا خود بهتری دونیم ما هر امری دستوی بابت اینه هستی ما اینه خود کاری کنیم دوباره پرندتون روی بود ولی تمامی خدا چی همین بعد از همون چیلی اتفاقات زنجی و شرایط زنجی من چی بود چشم زحمت چشیدی امیدهای دست در ما در خدمتون والا ما فکرم به خوب دستو در نکنه خواهد حالا هر امری دستوی هم آدم خانم خوبی؟ سلام خوبی؟ وقت بخیر بفرم یه مقدار راسیلین بفرمایید خواهش کنم بفرمایید داخل غذا شده ای؟ ها غذا خوردی؟ قرص چنده ای؟ قرص خوردم Viu? James. Viu.
وکیل امروز بهم گو با تماس گرام که کی بیای خب بگو شایدم نرسم سرم شلوغه احتمال داره هم که باید بگم میام امروز شایدم جلسه موکول با فردا حالا اگر با تماسی رو امروز ریم تش بطوری موضوع به طور قانونی پیگیری کنی باز دخترتو بتونیم پیگیری کنیم چه اتفاقی بس دست درت باش. یه درخواست دام و کانالشون هم حذف کردم حدوداً یو 4مین کانالشونه هر کانالش هم سناریو مختلفی داره کلن هی نقش بازی کنه اکثر بیننده لن دونه که چه اتفاقی بسته نگران نبود چی کاره کنه یعنی چی؟ حتی یه مشکل خیشه چند تا سناریو هست داخل هر کانال هم بیایی بینی مثلا یه شوهرش داخلش حضور داره فرزن یه حیران تفریح خانواده زندگی کنه داخل یه غار زندگی کنه یه داخل یه کلبه شویی زندگی کنه چون هر کانالش از سناریو مختلفی داره چون حذف بیرونه باز کانال جدید داره ایشون جرمش حالا با آبران شکایت کنیم تا جایی که داره موضوع رو پیگیری کنم و با آمران شکایت کنیم یه 5 بهتره نه؟ خیلی قشنگ خوبه با چند اکانت مختلف اکانت فیک پیام میدید داخل کانال باشه به عنوان بیننده خمو جایزنه بعد یه سری پیام لیش راجع به کانالی ده و راجع به چیده که تو مادرش نیستی و یه حرفل اکثر بیننده دونه که چه پیامی درسته چه پیامی فیکه از سر کلاورداری که شک و شبه بود بین بیننده یه جورایی تنه او شخصیتی که داری شخصیتی که 7 ماه 8 ماه زحمت کشیده و دست شده کنه خب پوچ کنه نابود کنه ولی اکثر بیننده مدت زیادی همراه خونه دونه که چه آدمی بیری از چه جایی و چه جای رسیدیه حالا ما مدرک نارم شکایت و چطور ترسی خونه نه بکنم که یه افراد سخاوتمند درست کنیم دست رو در نکنی خیلی زحمت کشیدی زحماتی که کشیدی داخل کانال حس شد حالا هر چقدر هر فردی بخواد پیام نادرست رو در موردت ویدیوش موجوده از صبح تا عصر روزانه ویدیو آپلود کردم زندگی تو ویلای کردم اون موقع که اون ویدیوش موجوده کسی شکی داری تر ویدیو رو قبلی نبوینه شکش برطرفی بود علاوه چی دیگه تا برم شکایت کنیم
تو بود اگه کوچه بود خراب بود. فاطمه خانم باید بریم تاکسی اومره نیم ساعت یا ساعت باید بریم پیش وکیل ساعت میاد خوش کنم ساعت خبز. خیلی ممنون فاطمه خانم بریم؟ باش وکیلی بیا باش صحبت کردم گفتم که سلام. سلام. خوبی خواهم خواهد یاد خوبه؟ آقا وکیل خوبی؟ خسته نباشی. خوبه؟ قربان شما. بفرمایید. شرمنده. والا. خیلی خوش اومدید آقای وکیل. زحمت کشیدید اومدید تا شرمنده ببخشید به ما هم دست خالی اومدیم شرمنده به خدا. دست در الان امر دستی بو بخون ما در خدمتم. راستش میخوان دوباره پرنده من و کار بجاری بوی و رومنه مشکل تنه مشکل میینه که میره بسنه سیر برده درست رفته همش کانال زیره و علم صحبتی که نه اگه ما مادرش نیستم میخوان دوباره بسنهش پس بجار حاکمشون کنی این خانم خالی الان بخون ما قبلا باید صحبت شما بخون داخل دفتر گفتم که قبلا
شما به چی جفتی سپنده تو یعنی هیچ رای نتیجه نارسی تو چی به خوب بتوجهی با او شرایط با این چون واقعا داخل شهر و فلان همان یه هیچ ربطی نار ولی به خود شما به خاطر هیچ مثلا واقعا کانازه فکر کنم مال چشی رو نه یا الان واقعا به باورم خود که- هیچ قانون هم به خود نیست آقا به خود شخصیه به خود را فیلم میگیره حالا یا خوشی جلو یا ایدش طرفی جلو ما بالاخره زیاد اینش نیست حالا خود بهتری دونیم ما هر امری دستوی بابت نه هستی مایی نخواستی نه. نه بود پشتمون تلفن هم صحبت کنیم نه دست در نکن چون ما هم شرایط مالی ما بونی هونه ما بونی ایلی کاری که ناسنای دستی دارم خیلی بزنم وافم اخوام چه بتم برگردنی تیم که من چون کنی هونه هم دارم ایتام بتم زفت کنم خب این ما حقیقتش به خود تختم ببینی آدم داخل شهر اینو واقعا خیلی یعنی مردم به خود طوری رو ببینه چه نیتره مثلا بگم حالا ما هم با این شرایط زنجی اینو بازن یه بوی خود استشو شلوغه خود مثلا نیروهای اداره اینو خیلی استشو شلوغه چی ما هم بازم تلاش بکنم با همکاران صحبت چون قبلا حالا هم صحبتی کنم ولی با این شرایطی که اون زندگی تو واقعا نون بونسه بازم خوبه خدا رو شکر نسبت به بقیه اشایرا ولی خب این شرایطی که مثلا شما پذیرفته یعنی به خودتون واقعا داخل شهر شورت رو قبول کردن به خود داخل شهر ننش هم قبول کرده چی به خاطر بیماری خاص دور برده رفته کل داخل شهر یه حالا چه کانال زیر و اینو به خود فیلم مردوی چیزی رو اینو اصلا شخصی هم بابتی هیچ کاری هیچ رای ناره چون مثلا سی بابت گرفتن بچه هم به خود هیچ والا به خود تا ترسیم سرش اقدام شه ولی بای ناشت بازم تلاش میکنم نتیجه صحبتی کنم با بقیه همکار چشم تو سرمه به چشم در بسنن ای روسی مجموع خوب بازم به خود منه یا شرایط زنجی به خود بازم ما چیزی پیجیری کنیم تا این خدا چی خواهد بازم صحبتی کنیم با بقیه همکار با اینو ببینیم اگر جوابی به ما داده ما هم جواب شما دیدیم میگم باز چشم پرنده تو کار کنیم دوباره پرندتون روی بود ولی تمام خدا چی دست بعد از همون چیزی اتفاقات زنجی و شرایط زنجی می چی بود چشم زمان چشیدی امید های دست در ما در خدمتم والا ما فکرم به خوب دستو در نکنه خواهد حالا هر امری دستوی همون ما در خدمتونیم ولی خب بخواه خواهدی پایی باغ چطوری شده؟ باغ متعلق با خودتونه یا مثلا به خود خریدارو چردنه کسی کمه تو چردنه؟ نه باغ مالی خیلی نفری صاحب باقی یاسرش زنه ایره ما میرو ده ایتی چه زمین دام یعنی کمش بینندی درست کردیم اما این صنایع دست درست کنم این خیاطی دارم برق نیستن یه خیاطی چردم همه کار انجام میدم صنایع دست درست کنم برای میفروشم خیاطی بلنم ولی شرایط برخی تو به خوب فرد چطوری شد چطوری روز برق لام شارتی است لام شارزی با لام شارزی استفاده نه؟ مرداره بره شارت کنی یاد درست نخوتون باغ بزرگیه یه چند تا هم گنز هم داخلشه یه گنز ها نه یه زمور رخمنا تازه خریده چه چی؟ یا بازم سی به خودی شرایط بخشی نونه پرسام اینو بخاطر اینه چی به خود نه وقتی هم مثلا پرسیدن چیزی از مخواستم ما هم دونسته بود در جرم بود الان این خیلی چی کمک چیده زمین واگذار چیده به خودو یا ازمش داره و خون ولی اگه خواهم یه روزی بزنش نامه دیگه امضای که نمیدیم ولی داخل باغچ کاری که مزیدم داخل باغ کاری که بچش او چیدی میشه مزیدی بعد باغ آدم ایشناسیش کاملا آدم اعتبارداری معتبری نیشناسمش ولی 5-6 ماهی 4 ماهی 5 ماهی شناسمش آدم خوبی من به خاطری کنم چون به خود بود دارم کاری کنم حقوق مزارتون رو به موقع دیم نه حقوقی دی بازم به خوب میگه افرادی چند وجود داره چه به خوب مثلا حقوق مزارشون مثلا با این شرایط زنجی چند روز شرایط زنجیبی مشکلی خب پیش نماسی تو میگی نه این طرف ها خبری نمید مثلا به خود ساکار اینو هیچ چیزی بتونه شما به خود ساکار تو من اصلا بچه روستایی بچه شهر کل زندگی من اصلا پرسش نکنم مثلا من جزئیات زندگیشم دخالت نکنم فقط یا سر باغش زنی ما که میشیدیم درست دیم مثلا خوبه
به قول خودت گفتی مثلا سخت‌دارم خیلی کنم چی بعد کورو جای کاری کنین یا نه الان خیلی با سخت درسی یعنی سخت درسی کردیم؟ ها درسی درست ولی یعنی چیزی با اون بر استفاده نمی‌بود و فقط دامپای فقط شارژ استفاده کنیم پس فقط لامشان ساکاری به شارژ کنی یارسی تو یا نه فیلم برداری آیا پراتو درسته؟ آیا پراتو شما بهتری دونی شاید چه استوریه؟ دیسیم بیشتر توضیح بدید خاصیتش ما این خانم 7 ماه شناستم درست بعد داخل این مدت کلا از شما کردم در کنارشون یعنی ولاگی تمام روزشه فیلم برداری کردم درست کردم بله بعد آرزوم خدمتت که کلا داخل سرما و گرما اصلا داخل سختیال حامی بیرم بعد با کمک سایر بینندیال تونستم این خونه درست کنم سیش تمامی هزینه‌ال و هزینه کانالن بله والا راستیتش درخواست دان سی برق آقای باغبان که مالک ایرنا صحبت کرده ولی ترانسی که قراره بیا ایرو هزینه‌اش خیلی بالاه درست تقریبا چیز هولهاشو 500-600 میلیون بله بعد ما هم دیگه درآمد کانال نیرسه و چه به خاطر همیو از معیشتی رو نه گاز هست نه برق حالا شما با باغبان صحبت کردین مثلا چیزی گفتن که مثلا سی باغبان گفتن پی دوریم نوریم درخواست نیمه باغبان هزینه بالایی باید چند نفر از باغبانگل اطراف همسال اطراف جمع بون ما یه اطراف هم باغبان دارن درسته؟ ها کلانی محطه باغه درست 20 هکتاره بازم خداش رو ولی خونم این چون بخوای یک خانم به خود ندف شویدونی درخواست دوباره به خود بررسی مثلا پروندهش داره چون ما قبلا پروندهش مطالعه کردم و چیزی که مثلا رازش فهمیدم یعنی حق با به خود پدره چون خوشو امضا هم کردن یعنی خود رای آخری که مثلا به خود بازپرسی که ازشو داشته به خود امضا کردن یعنی تعویض دارن خوش به امضا شد الان هم بخون ما بخوایم با شرایطی خود شما یک کانال زدی یعنی واقعا زندگی شخصی خوشونه هیچ رای ناره که ما واقعا سیچه کانال زدی یا مثلا دلیل ایستنه این بچه خوش اما چی گو برش کانال زنه حالا یا خوش کانال زنه یا اطرافیانش کانال زنه ما اینو بیشتر نون یا یه چیزی که هرچه بود خوش کانال زدن به خود به خاطر این هر جا روی کانال زنه هیچ رای ناره بابت گرفتن بچه‌تون هم هیچ رای ناره تا ایمان بازم به خمونی شرایط زنجیرینون بازم ما تحقیقاتی کنیم پرسجو کنیم اگه امکانش بیچشم اصل حرفی خانم اینه که موارد نامربوط داخل کانالش توزیده مثلا میگه که این خانم دروغگوه از لحاظ قانونی رای ناره تو بتونی شکایتش کنی پلیس بتا یا سر شخصی حسابی بود این آقای پراتو خانم یه چیز شخصیه او آقا هر چیزی دوست داره بخوری گو ولی خب ولی فکر کنم شخصیه اصلا خوش مربوطه کنم به خوشونه هیچ ربطی مثلا قانون نهاش مثلا آقا بچه بعد فرزند تو بی آقا هم بی خوبه الان شما نگفتی شرایط زندگیش خوبه شرایط زندگیش خوبه خود نسبت به آقا نی ببین نسبت به آقا نیستوش مثلا ببین آقای پراتو ببین خانم خداتی این شرایط زندگیت خوبه خدا رو شکر ولی به پای مثلا شورتون میرسه و آقا بخون ماشین شه داره بس شه داره شه داره ولی خب فکر نکنم بخون یا قانون قاضی حکومت ثبت کرده درسته؟ بله یه صحبت تایید رو بیرونه یعنی اصلا اینو کلا تایید رو بیرن ببین وقتی رای قطعی بود را تجدید نظریاتی هیچ اصلا دستموها نیم رای قطعی رو بیره آیا پراته هیچ رای ناره خب ما شناسنامه خانم به تمن آتیش سوزی صوته مثلا حالا این شمایتنی هندشه بقیشه بری ثبت احوال اینو پیگیری کنه نه نیازی این پدرش داشت اونو تنبار رفتم ویتش گفتم خودیه به خب نیاز به این پدرش داشت به خب شناسنامه حتما پدرش نجرفته شب پدرش جرفته جرفته سیش منی یا ماده ما جرفته سیش خواهد جرفته خوده علیه من حرف بزنه گمه دروغ گم میز دروغ نارام چه بود بازم خودتو بهتری دونیم بیه خب ما با اونا ما پیچم راز بیه خب چیزا قبلا با تو صحبت شدم داخلی کنم چیزی که رای قطعی رو بیه یعنی هیچ چیزی از ما دیگه ساخته نیم یعنی شما قبلا دو نفر به چی گرفتین رو پرونده تو بودن ما گفتیم یه نگاه کنیم یا به کارتی به ما دادیم ما رفتیم نگاه کردیم پرونده رو خوندیم جزئیات رو خوندیم ولی خب متاسفانه رای به نفع
شاید تو بیا الان هم بخون من فکر کردم بخون بابت زمین چیزیش کردنی الان چون من بازم شرایط زندگی نتونه دیدیم باش چشم توی زندگیتونه دیرم همینتونه دیرم ولی بازم خدا رو شکر زندگی تو خوبه رو سامونه ولی بازم بعد از یه اوضاع زنجیره ما ترسیم پرنده‌تون رو بخواید نگاه کنیم با دستور قاضی اگه امکانش بی چون رای قطعی پیدا نکنم بیاد بسن چیزی الان باشه چشم ما در خدمت خیلی زحمت باش. خیلی ممنون بازت باش این خانم خودی چون من به خود الان تاکسی منتظرم تاکسی نم آوردم چون تماس جای آقای پراتینو حالا گفتم بیام سری بزنم شاید زندگی خود نمیدونم ولی بازم نسبت به این خیلی خوبه بازم همینه واقعا داخلش کاری کنی بازم خدایشو حالا خدایشو به خوب خوبه ولی خب خودتون بهترین ما هم تلاش میکنیم سعی میکنیم که به خود کاری بموسید اگر بهترین ما امری دستوری بود در خدمتتونم آقای پراتو ما در خدمت خیلی ممنون ما در خدمت باز از با بخشی سلام همونطور که وکیلی و پرونده باز پیگیری کنه از طرف دادگاه قاضی و انشالله موضوع چی بود حالا تامون این چی به انشالله چی من دستش در نکنه و زحمت چشیمه تایی رو تا تلاش کنه من این چی به شونه بسو بیاستش ایجام استرش زدی امروز؟ همونش هم چرت ولی خیلی بسشه اویا همون چی کنه بسشه تا عادت کنه زنی توی ریشش باش شونه بیاری شونش کن ایشونه بسو بیاستش همون مشکن ایشونش کن حالا اصل موضوع حرف وکیل هم یه بی که شوهر سابق زنده خوبی داره پروندهش هم موجوده در داخل پرونده و قاضی و حکومتی رو بوینی خود زنده خوبی داره و این مواردی هم که تیبینی مثلا داخل کانال زیاد چیرده نقش بازی کنه سناریو بازی چندین کانال عوض کرده تقریبا 4 کاناله هر کانالش هم یه موضوع سناریو جداگونه داره این موضوع نشده که آقا تو دروغگویی هر 4 تا کانالش اصلا یه منظور دیگه داری اصلا کسب درآمد از آنیستا نخواه کنه آنیستا کسب درآمدی نداره حالا همین الان نگم داخل این ویدیو بخشی از درآمد کانال متعلق آنیسای بخشی از درآمد کانال همین الان ایتری بیا داخل کانال خمو درآمد آنیسا رو بیا ایتری حضور پیدا کنه آنیسا محقنار یه دوهر معلولی از حق اشتفا کنیم بخش از درآمدی کانال ما تشخیص نیم آنیستا بربوش خوش قبول نیکنه این مشکل خوشه
لنجش بومش بسن Ya como que es ahí? نشون اندازشون. دیشنه بیار سعی یواش.
zahmeti desteği için götürür. Yok. Havası. Becerir. Zaten hep bir
بفهم. خیلی ممنون از زحمتتون، لطف کردین. همه بفهم. فاطمه خانم خیلی ممنون با دوازم. نوش جونت. فاطمه خانم هر چقدر هزینه درمانی آنیسا داره ما پردازیم. آنسا خود من و خلامه چی آنسا بیاد تیم یا مثلا هرچی از اینش هم پرواز بشه ولی خزازه نمیدارش. من دوست دارم هرچی از اینش بریش هرچی هزینهشه باشه. در تمام باید بشه. حالا شگم یه فیلم هم به فیلم عمومیه تربونیش هر چقدر هزینهش ما پرداخت کنیم در صورتی که بیار شیر تمیز تو بتری بوینیش دورته چون اجازه نیری بوینیش قانون اجازه نیری که فقط با اجازه خانواده تری دورته بوینی. قانون همیه نخه من قانون ندونم قانون ایران همیه باشه مزامت دیو مثلا مرا خودو سلام خدا بست. خدا